ببین پسرم، یه چیزی رو یادت باشه، پدرت هر کاری که میلش باشه رو انجام میده و تصمیم ازدواج صنمم به گردن اونه و ما حق دخالت نداریم. باشه؟ بعدشم اینکه این تصمیم درسته یا غلطه به امجد برمیگرده، دست من و تو نیست که. حق با شماست. این مسئله هیچ ربطی به من نداره. خب من دیگه میرم. برو، خدا پشت و پناهت. خداحافظ. جانم صنم. سعید، خانواده دارن میرن بیرون دیدن پسره. آره میدونم. چی کار میخوای بکنی؟ نمیخوای کاری انجام بدی؟ صنم، من با مامانم صحبت کردم. در جواب بهم گفتش که تصمیما رو بابا میگیره و کاری از دست اون ساخته نیست. حالا کی میخواد بره با بابا صحبت کنه نمیدونم. تو باید باهاش حرف بزنی. تو که میدونی حرف زدن با بابا مثل حرف زدن با دیواره. حرف تو گوشش نمیره به هیچ عنوان. تهش حرف خودشو به گرزه میشونه. حرف زدن باشه هیچ فایده ای نداره. اگه بخوام راستشو بهت بگم، شاید هیچ وقت درباره خودمون چیزی بهش نگم. من اینجا بیشتر از همه اذیت شدم. سعید، من زنتم. یکی میخواد زنتو بگیره و ببره و تو نمیخوای کاری انجام بدی. اونقدرام دست و پا چلفتی نیستم. فقط یکم بهم زمان بده تا برید پدر و مادر پسره رو بشناسید، راجبشون تحقیق کنید. اینا زمان میبره صنم. تا اون موقع من یه کاری میکنم. اونا از پسر خوششون میاد و منو حتما شوهر میدن. همینجوری دل منو خوش کن باشه. صنم، اصلا نیازی نیست انقدر بدبین باشی. همچین اتفاقی نمیفته، قول میدم. تو قرار نیست کاری کنی. صنم، هر کاریم بکنم مجبورم یه روز با بابا در موردش حرف بزنم و باور کن بالاخره این کارو میکنم. نمیذارم اتفاقی که ازش میترسی رخ بده. باشه، زیر حرفت نزنی. گوش کن صنم، من میتونم همه چیزو رها کنم، همه چیزو، همه کس به جز تو.